به نام خالق هستی کیمیاگر فصل 8. جوان از بودن در آن انبار خوشنود بود. انگلیسی که با صدای بلند فکر می کرد گفت شاید این یک نشانه باشد. کنجکاوی جوان هر لحظه بیشتر شد. کی درباره نشانه ها با شما صحبت کرده؟ این بار انگلیسی مجله ای را که می خواند بست و گفت در زندگی همه چیز نشانه است. کیهان با زبانی خلق شده که همه موجودات میفهمند، اما فراموشش کردند. من گذشته از چیزهای دیگر در جستجوی این زبان کیهانی هستم. برای همین اینجا هستم، چون باید با مردی که این زبان کیهانی را میشناسد آشنا شوم. یک کیمیاگر. مسئول انبار مکالمه‌شان را قطع کرد. عرب تنومند گفت بخت با شما یار است. امروز عصر کاروانی به الفیوم می رود. جوانک گفت اما من به مصر می روم. مرد تنومند گفت الفیوم در مصر است. تو چه جور عربی هستی؟ جوانک گفت اسپانیایی است. انگلیسی خوشحال شد. هرچند لباس عربی پوشیده بود، اما دست کم یک اروپایی بود. پس از رفتن عرب تنومند، انگلیسی گفت نشانه ها را بخت می نامند. اگر می توانستم دایره المعارف بزرگی درباره نشانه های بخت و تصادف می نوشتم. با همین هاست که زبان کیهانی نوشته می شود. سپس برای جوان تعریف کرد که ملاقات او با اوریون و تیمیوم در دستش یک تصادف نبوده است. پرسید آیا او نیز در جستجوی کیمیاگری است؟ جوان گفت در جستجوی یک گنج هستم و بیدرنگ پشیمان شد. اما ظاهراً انگلیسی چندان اهمیتی نمیداد. به صورت خاص من هم به دنبال گنج هستم. جوانک گفت من نمیدانم کیمیاگری چه میگوید و در همین هنگام انباردار آنها را به بیرون فراخواند. مردی با ریش بلند و چشمهای تیره گفت من کاروانسرا هستم. بر تک تک افرادی که با خود میبرم حق مرگ و زندگی دارم، چون صحرا زن هوسبازی است و گاهی افراد را دیوانه می کند. 200 نفر می شدند. دوروبر آنها گوسفند، اسب، قاطر و پرنده بود. جمعیت پر از زنها و بچه ها بود و مردان شمشیر بر کمر، تفنگ‌های بلندی بر دوش داشتند. انگلیسی چند چمدان پر از کتاب داشت. هیاهوی عظیمی آنجا را آکنده بود و کاروانسرا مجبور شد گفته‌هایش را چند بار تکرار کند تا همه بفهمند. در اینجا آدم‌های گوناگونی هستند و قلب این آدم‌ها خدایان گوناگونی در خود دارند، اما یگانه خدای من الله است و به او سوگند می‌خورم تمام تلاشم را برای پیروزی دوباره بر صحرا بکنم. اکنون می‌خواهم هر یک از شما به خدای خود سوگند بخورید از ژرفای قلبتان که در هر شرایطی از من پیروی می‌کنید. در صحرا نافرمانی به معنی مرگ است. زمزمه‌ای میان مردم در گرفت. با صدای زیر به خدایشان قسم می‌خوردند. جوان به عیسی مسیح سوگند خورد. انگلیسی خاموش ماند. زمزمه بیشتر از یک زمان لازم برای سوگند خوردن طول کشید. مردم از خداوند تقاضای پشتیبانی هم می کردند. آوای شیپور فراخوانی برخاست و هر کدام سوار بر مرکب خود شدند. جوان و انگلیسی شتر خریده بودند و با کمی دشواری سوار شدند. جوان با دلسوزی به شتر انگلیسی نگریست. مجبور بود چمدانهای سنگین کتاب را حمل کند. انگلیسی که سعی داشت گفتگویی که در انبار آغاز شده بود را ادامه دهد گفت
تصادف وجود ندارد. یک دوست بود که مرا اینجا کشاند، چون عربی را می شناخت که اما کاروان حرکت را آغاز کرد و شنیدن آنچه انگلیسی می گفت غیر ممکن بود. با این حال جوان دقیقاً می دانست ماجرا چیست. همان زنجیر مرموزی بود که چیزها را به چیزی دیگر پیوست می‌داد. زنجیری که او را از چوپانی به دیدن یک رویای تکراری واداشته بود و به شهری نزدیک آفریقا آورده بود و در میدانی با یک پادشاه روبرو کرده بود و غارت زده اش را گذاشته بود تا با تاجر بلور فروشی آشنا شود و غیره. فکر کرد آدم هرچه به رویای زندگیش نزدیک می شود، افسانه زندگیش بیشتر به دلیل راستین زندگیش تبدیل می شود. کاروان به سوی شرق به راه افتاد. صبحها حرکت می کردند. وقتی آفتاب بسیار داغ می شد متوقف می شدند و عصر هنگام دوباره به راه می افتادند. جوان خیلی کم با انگلیسی صحبت می کرد. بیشتر وقتها مرد انگلیسی غرق در کتابهایش بود. پس در سکوت جانوران و آدمها را در صحرا تماشا می کرد. اکنون همه چیز نسبت به روز حرکت بسیار متفاوت بود. آن روز پر از آشفتگی و فریاد، گریه کودکان و بانگ جانوران بود که با فرمانهای عصبی راهنماها و بازرگانها می آمیخت. اما در صحرا تنها باد جاویدان بود و سکوت و صدای پای جانوران. حتی راهنماها هم چندان با هم صحبت نمی کردند. یک شب ساربانی گفت تا کنون بارها از این پهنه‌ها گذشته ایم، اما صحرا بسیار عظیم است. افقها آنقدر دورند که آدمها احساس حقارت می کنند و خاموش می مانند. چون جوان منظور ساربان را فهمید، هرچند که پیش از این هرگز به صحرا نیامده بود. هر بار به دریا آتش می نگریست. می توانست ساعتها بی آنکه به چیزی بیندیشد غوطه‌ور در عظمت و بزرگی این عناصر خاموش بماند. فکر کرد از گوسفندها آموختم، از بلورها آموختم، می توانم از صحرا هم بیاموزم. صحرا پیرتر و فرزانه تر می ماند. باد هرگز قطع نمی شد. جوان به یاد روزی افتاد که در دژ تاریفتا نشسته بود و همین باد را احساس کرده بود. شاید همین باد اکنون داشت به نرمی پیش گوسفندانش را نوازش میداد که در جستجوی آب و غذا دشت‌های آندلس را می‌پیمودند. بی احساس تلخی گفت دیگر گوسفندهای من نیستند، باید به چوپان جدیدی خو گرفته و مرا از یاد برده باشند. همین خوب بود. کسی که مثل گوسفندها به سفر عادت داشته باشد می‌داند که سرانجام روزی فرا می‌رسد که باید رفت. سپس به یاد دختر بازرگان افتاد. مطمئن بود تاکنون ازدواج کرده است که می‌دانست شاید با یک ذرت فروش یا چوپان دیگری که او هم خواندن بلد بود و داستان خارق‌العاده می‌گفت. هرچه بود خودش که منحصر به فرد نبود، اما این پیش آگاهی او را تحت تأثیر گذاشت. شاید او نیز داشت زبان کیهانی را می آموخت که گذشته و حال همه انسانها را می دانست. مادرش عادت داشت بگوید آگاهی پیش از وقوع. جوانک کم کم می فهمید که آگاهی پیش از وقوع شیرجه ناگهانی روح در جریان زندگی است، جایی که سرگذشت همه انسانها به هم پیوند می خورند و بدین ترتیب می توانیم همه چیز را بدانیم، چون همه چیز نوشته شده است. به یاد بلور فروش افتاد و گفت مکتوب. صحرا گاهی از شن بود و گاهی از سنگ.
اگر کاروان به جلوی صخره‌ای می رسید دورش می زد. اگر صخره عظیمی بود می بایست دور بزرگی می زدند. اگر شنها برای سم شتران بیش از حد نرم بود به جستجوی مکانی می آمدند که شن مقاومتر باشد. گاهی در جاهایی که آثار پیشین دریاچه‌ای وجود داشت زمین پوشیده از نمک بود. در آنجا جانوران به زحمت می افتادند و ساربانها به پایین می آمدند و کمکشان می کردند. سپس بارها را به دوش می کشیدند. از آن زمین های خیانتکار می گذشتند و دوباره بارها را پشت جانورها می گذاشتند. اگر راهنمایی بیمار می شد یا می مرد ساربانها قرعه می انداختند و راهنمای جدیدی برمی گزیدند. اما همه اینها فقط یک دلیل داشت. مهم نبود که چند بار باید دور بزنند. کاروان همواره به سوی همان هدفی حرکت می کرد که باید می کرد. پس از پیروزی بر موانع دوباره با ستاره‌ای روبرو می شدند که مکان واحد را نشان می داد. هنگامی که این ستاره درخشان را در آسمان صبح می دیدند می دانستند مکانی را نشان می دهد که در آن زن هست، آب نخل و خرما. تنها انگلیسی چیزی نمی‌فهمید. بیشتر مواقع غرق در مطالعه کتاب‌هایش بود. جوان نیز کتابی داشت که از اولین روز سفر سعی کرده بود بخواند، اما نگریستن به کاروان و گوش سپردن به باد را بسیار جالبتر یافته بود. همین که با شترش آشناتر و به او علاقه‌مندتر شد کتاب را به کناری انداخت. یک بار اضافی بود. هرچند دچار این تصور خرافاتی شده بود که هر بار این کتاب را می گشاید با شخص مهمی ملاقات می کند. سرانجام با ساربانی که همیشه کنارش حرکت می کرد دوست شد. شبها هنگامی که از حرکت باز می ایستاد و گرد آتش جمع می شدند عادت داشت ماجراهای دوران چوپانیش را برایش تعریف کند. در یکی از همین گفتگوها ساربان شروع به صحبت درباره زندگی خودش کرد. گفت در جایی نزدیک به اغریون زندگی می کردم. سبزی کاری می کردم. فرزندان و زندگی داشتم. بنا نبود تا زمان مرگم تغییر کنم. 1 سال محصول بهتری داشتیم. به مکه رفتیم و یگانه تکلیفی را که در زندگی انجام نداده بودم انجام دادم. دیگر می توانستم در آرامش بمیرم و این احساس را دوست داشتم. یک روز زمین به لرزه درآمد و رود نیل بیش از حد طغیان کرد. چیزی که گمان می کردم فقط برای دیگران رخ می دهد سرانجام برای خودم رخ داد. همسایه هایم می ترسیدند درخت های زیتونشان را در اثر سیل از دست بدهند. همسرم می ترسید آب فرزندانم را برد و من می ترسیدم نابودی حاصل عمرم را ببینم. اما چاره ای نبود. زمین بی حاصل شد و مجبور بودم شیوه زندگی جدیدی برگزینم. اکنون ساربان هستم. اما دیگر کلام الله را فهمیدم. هیچ کس از ناشناخته ها نمی ترسد، چون هر کس قادر است هر چه می خواهد و لازم دارد به دست آورد. تنها به خاطر از دست دادن چیزی بترسیم که داریم، چه زندگیمان و چه کشتزارهایمان. اما هنگامی که بفهمیم سرگذشت ما و سرگذشت جهان هر دو توسط یک دست نوشته شده اند، هراسمان را از دست می دهیم. گاهی شبها کاروانها با هم برخورد می کردند. همواره یکی از آنها چیزی را داشت که دیگری نیاز داشت. گویی به راستی همه چیز با یک دست نوشته شده بود. ساربانها درباره طوفان‌ها با هم تبادل اطلاعات می‌کردند و همه کنار آتش جمع می‌شدند و داستان‌های صحرا را بازگو می‌کردند.
در سایر مواقع مردان نقابدار مرموزی از راه می رسیدند. بادیه نشینانی بودند که از مسیر حرکت کاروانها پاسداری می کرد. درباره راهزنان و قبایل بربر اطلاعاتی می دادند. در سکوت می آمدند و در سکوت می رفتند. باردارهای سیاه و نقابهایی که تنها چشمانشان را آشکار می ساخت. یکی از همین شبها ساربان در کنار آتش نزد جوان و انگلیسی آمد. گفت شایع شده که میان قبیله ها جنگ در راه گرفته. هر سه ساکت ماندند. جوانک متوجه شد که فضا آکنده از وحشت است، هرچند هیچ کس چیزی نمی گفت. یک بار دیگر داشت زبان بی کلام را تجربه می کرد، زبان کیهانی را. پس از مدتی انگلیسی پرسید آنجا خطری هست؟ ساربان گفت کسی که به صحرا قدم می گذارد نمی تواند برگردد. وقتی نمی توانیم برگردیم تنها باید به فکر بهترین روش پیش رو باشیم. سایر چیزها از جمله خطر به الله مربوط می شود و بین سخن مخصوص جمله اش را به پایان برد. مکتوب. پس از رفتن ساربان جوانک به انگلیسی گفت باید بیشتر به کاروانها توجه کنید. بارها دور میزنند اما همواره به سوی همان مقصد حرکت میکنند. انگلیسی پاسخ داد و شما هم باید درباره جهان بیشتر بخوانید. کتابها به کاروانها میمانند. گروه عظیم انسانها و جانوران به تندی بیشتری شروع به حرکت کردند. بدایی از سکوت روزها شبها نیز هنگامی که همه عادت داشتند گرد آتش بنشینند و صحبت کنند اندک اندک به خاموشی می گرایید. یک روز کاروانسرا تصمیم گرفت که دیگر نباید آتشی روشن شود تا توجهی به سوی کاروان جلب نشود. مسافران از جانوران دایره‌ای تشکیل دادند و همگی در وسط آن خوابیدند تا از سرمای شبانه در امان بمانند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.